اگه توی این روزها و ماه‌های اخیر احساس می‌کنید که زیر بار یک خستگی مفرط در حال له شدن هستید، این ویدیو دقیقاً برای شماست. اصلاً تصادفی روش کلیک نکردید. ما در حال ورود به بی‌پرواترین، پرشورترین و سرنوشت‌سازترین هفته سال 2026 هستیم. پس این هفته یک هفته طلایی و عجیب و غریبه و دقیقاً از امروز که 22 جون باشه شروع میشه و یک هفته کامل ادامه پیدا میکنه. مطمئنم خیلیاتون امروز صبح که از خواب بیدار شدید این شیفت انرژی رو احساس کردید، چون من خودم بدون هیچ دلیل خاصی هیچ اتفاق خاصی نیفتاده بود. وقتی که از خواب پا شدم صبح کاملا احساس کردم یه چیزی داره تغییر میکنه، یک انرژی عظیمی داره جابجا میشه. خیلیاتون مثل من این رو حس کردید. پس تک تک روزها، حتی ساعتهای این هفته‌ای که پیش رومون هست خیلی مهمه و قرار تمام معادلات ذهنی، جسمی و روحیمون رو زیر و رو بکنه. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید، چون چیزای خوبی رو قراره بشنوید. اول از همه یه نکته رو بهتون بگم. بیایم به خودمون صادق باشیم. در ماه‌های گذشته خیلی از ماها درگیر یک کرختی جسمی و سنگینی عمیق بودیم. یک مه‌آلودگی ذهنی که مثل یک بختک روی دوشمون افتاده بود و نمیذاشت قدم از قدم برداریم، یا زندگی خیلی قفل شده بود، انرژی خیلی ها در حالت پایین مونده بود. خیلی ها نوشتید که هر کاری میکنم هیچ چیزی عوض نمیشه، هیچ چیزی حتی بهتر هم نمیشه. پس انگار توی یک جاده مه‌آلود بدون هیچ تابلوی راهنمایی گیر افتاده بودیم و در جا میزدید یا میزدیم، من هم شاملش میشم. اما خبر خوب اینه که این دوران سخت بالاخره در آستانه یک چرخش بسیار بزرگ قرار گرفته. قرار اون خستگی مفرط جاش رو به یک جریان مهار نشدنی از خلاقیت بده. اما چرا الان؟ چی میشه؟ از امروز تا یک هفته آینده بیایم ببینیم چی میشه. اون بالا توی آسمون چه خبره؟ ما توی این یک هفته شامل همترازی کیهانی بسیار عجیب هستیم. چند تا اتفاق خیلی بزرگ میفته که انرژیشون مستقیما روی زندگی ما تاثیر میذاره. پس به همین دلیله که کل این هفته از ابتدا تا انتها بسیار هفته مهمیه. اولین موضوع ورود مریخ به برج دوپیکره. مریخ سیاره عمل و جسارته و وارد نشان جوزا وقتی که بشه ذهن شما رو روی دور تند قرار میگیره. قفل گفتگوهایی که مدت‌ها توی گلوتون گیر کرده بوده بالاخره باز میشه و ایده ها از ناکجا آباد به ذهنتون هجوم میارن. پس این اولین مسئله خیلی مهمی است. خیلیاتون اگر که کارهایی دارید که به آدم‌های دیگه مربوطه، به نمیدونم یک شخص سوم برای مثال مربوطه، یک اتفاقی باید بیفته، یک کسی باید چیز رو تایید بکنه، این هفته از اون هفته هاست که خیلی راحت میتونید پیداش بکنید و به اون نتیجه نهایی که میخواین برسید. دومی، ورود مشتری به برج اسد. مشتری سیاره شانسه و دقیقا در همین روزها وارد نشان اسد میشه و این یک انفجار عظیم از اعتماد به نفس، شهود و الهام بیدار میشه و فرصتهای خیلی زیادی جلوی پاتون قرار میگیره که شما رو با قدرت از منطقه امنتون بیرون میاره. خیلیاتون ممکنه که همین الان این انرژی رو احساس کرده باشید. اگر از امروز حس میکنید یک نیروی عظیمی انگار توی زندگیتون به جریان افتاده، بدون دلیل حالتون خوب هست، این انرژی مشتریه. و سوم، ماه کامل در برج کپریکون. انرژیش در همین روزها به اوج میرسه و به شدت با ثبات، ساختار و صداقت هماهنگه. پس این ماه کامل بهتون یادآوری میکنه که فارغ از همه سختی ها چقدر انسان باهوش و توانمندی هستید. پس همه این جابجایی های کیهانی یک پیام روشن برای ما دارن، به خصوص توی این هفته. وقتش رسیده که دوباره اون هیجان گم شده رو حس بکنی، حسی که ما رو از درون به یک ماجراجویی بزرگ فرا میخونه. پس تو این یک هفته ممکنه که به یک درک عمیقی برسید، درکی مبنی بر اینکه اون نسخه ضعیف از خودتون که همیشه در پس زمینه زندگی میکرده هست، ولی توی این یک هفته کم رنگتر میشه و شما اعتماد به نفستون بالاتر میره و اون نسخه قبلی رو تا جایی که میتونید کنار میزنید و تاریخ انقضاش سر رسیده. پس این 7 روز
یک بیداری تکان دهنده هست برای همه ما. یک فرصت خیلی بزرگه که واقعا توی سال 2026 دیگه تکرار نمیشه. پس خیلی جدیش بگیرید. حالا بیایم با هم دیگه ببینیم که چه کارهایی رو باید توی این چند روز انجام بدیم یا چه کارهایی رو من بهتون توصیه میدم، چون که بتونید از این موج عظیم انرژی بیشترین استفاده رو بکنید. چند تا راهکاری که بهتون میگم من خودم همه رو انجام میدم، شما هر کدوم که دوست دارید انجام بدید. ایده ها رو شکار بکنید. ایده ها رو شکار بکنید. ذهنتون توی این روزها روی دور تند میفته و مدام الهامات جدید دریافت میکنه. یک دفترچه یادداشت همراهتون داشته باشید یا یک اپلیکیشن توی گوشیتون برای مثال بذارید دم دستتون باشه. هر ایده خام، فکر ناگهانی، حتی خوابی که میبینید فوراً درش بنویسید. به ذهنتون اعتماد بکنید، چون یکی از همین اتفاقای به ظاهر کوچیک میتونه براتون خیلی راهگشا باشه. اینها الهاماتی هستن که به ذهن شما میرسه. دومی، اگر مدت هاست حرفی توی گلوتون گیر کرده، درخواستی از کسی دارید یا یک مرزبندی مشخصی میخواین با کسی داشته باشید، الان وقتشه. جسارت این رو داشته باشید که اون مکالمه هر چیزی که هست رو شروعش بکنید و جلو بندازیدش. مورد بعدی، خودتون رو از سایه بیرون بکشید و بذارید دیده بشید. وقت پنهان شدن در پس زمینه تموم شده. هر چی که تو ذهنتون هست، اگر که حرفی دارید که باید به کسی بزنید و دارید دو تا 4 تا میکنید که بگم یا نگم، این هفته فرصت خیلی خوبی هست، چون مثل یک قفله. اگر بتونید در این زندان رو باز بکنید میتونید ادامهش بدید. اگر نه، این انرژی اگر که این یک هفته بگذره خیلی سخت میتونید ازش خلاص بشید و از سایه این سیاهی بیرون بیاین. پس از منطقه امنتون خارج بشید. حداقل یک کار شجاعانه انجام بدید که تا دیروز ازش میترسیدین. این یک موضوع خیلی مهمی هست. کمالگرایی فلج کننده رو کنار بذارید. منتظر نمونید که همه چی کامل بشه. با همون امکاناتی که الان دارید، هر کجایی که هستید، هر چیزی که تو ذهنتون هست، خودتون رو بیشتر نشون بدید. لباسهای شادتر بپوشید. تو این یک هفته رنگهای تیره رو که ایرانی‌ها خدای رنگهای مشکی و تیره هستن، خودم هم جزوشون، این رنگ ها رو کنار بذارید. رنگ های شاد بپوشید توی این یک هفته که داره میاد. به خصوص انرژی این یک هفته ممکنه که آدم های قدیمی، خاطرات قدیمی رو دوباره سر راهتون بذاره. اولین کار، پذیرش به جای فرار. اگر احساسی مثل دلتنگی، خشم، هر چیزی، نفرت بالا اومد، سرکوبش نکنید. اجازه بدید که رد شن. بذارید بالا بیان، بهشون آگاه بشید و اجازه بدید که رد شن و توی این یک هفته پاکسازی انجام بدید. پرونده های باز رو ببندین. به جای شروع پروژه های جدید سعی بکنید اون چیزهایی که الان باز هست رو ببندید و از شرشون خلاص بشید. به هر کسی که مربوطه نذارید پرونده بازی بمونه و به آشفتگی ها پایان بدید. ساختار بسازید. رویا بافی دیگه نکنید. زمان این رسیده که ایده هاتون رو به یک ساختار تبدیل بکنید. و نکته خیلی مهم، پاکسازی فیزیکی و دیجیتالی. محیط اطرافتون رو مرتب بکنید. میز کار، اتاق خواب، فایل های اضافی، عکس های به درد نخور، لباس های اضافی، هر چیزی که دارید رو رد بکنید. ذهن منظم یک محیط منظم میخواد. من خودم فکر کنم تو این 2-3 هفته حداقل 10-15 تا کارتون لباس دادم بیرون و به قدری خوب هست وقتی که وارد اتاق میشم اصلا احساس میکنم که چه انرژی جریان داره. شما یک کارتون که بدی بیرون تازه متوجه میشی که چقدر شیفت انرژی عجیبی به خصوص تو این یک هفته توی زندگیتون اتفاق میفته. پس تعیین مرزها و نقشه راه آخرین قدمی هست که بهتون توصیه میکنم بردارید. برای 6 ماه آینده یک برنامه منطقی و قابل اندازه‌گیری بنویسید. حالا نیاین بگید که تو که میگفتی تصویرسازی بکن، ویژن بورد بساز. اگه کسی هسته که نمیتونی قبول بکنی که زندگیت یه دفعه از نقطه 0 بپره به 20، اگر ذهن منطقیت خیلی قوی هست، حداقل یه کاری انجام بده. قابل اندازه‌گیری، ولی انجام بده. مرزهای سفت و سختی برای وقتتون و انرژیتون تعیین بکنید. به آدم‌ها و کارهایی که شما رو از هدف اصلیتون دور میکنن بدون عذاب وجدان نبگید. مسئولیت 100% زندگیمون با خودمونه. پس مواظب وقت و انرژیتون باشید. این یک هفته خیلی مهمه. حداقل 3 تا از این پیشنهادهایی که بهتون دادم رو انجام بدید.
کسایی که عضو گروه ممبر هستن فرکانسی که گذاشتم رو حتما توی یک هفته گوش بدن. متاسفانه نرسیدم که برای همتون بذارمش. میتونید کسایی که جزو ممبر نیستن برن فرکانسی که برای سال پیش ماه کامل توت فرنگی گذاشته بودم گوش بدن. کسایی هم که جزو ممبر هستن فرکانس جدیدی که براشون گذاشتم رو حتما بذارن توی این یک هفته هر چند بار که میتونن و دوست دارن پخش بشه و بهش گوش بدن. امیدوارم که روز و شب خیلی خوبی رو داشته باشید.